تو رو تیار کردم، عاجلا از نظر گذران. خب میبینم. کمال جان، عاجلا از نظر گذران، دیر نشود. فهمم. مایلش. فکر میکنی که غالب شدی، فرزندانت رو آورده اینجا جایگیر شدی، اما خطا میکنی. من با صبرم، سالها انتظار شدم، صبر کردم، حالا هم صبر کرده ایستادم. چرا انتظارت شما؟ روزی مغلوبیتتون رو، آن روزی که با فرزندانت به اینجا آمدی لعنت میخوانی، آن رو بی‌صبرانه انتظار هستم. تا آن روز را نبینم راحت نخواهم شد. این رو همین طور بدان. اکنون روید، بسیار خوب می شود خانم مجیده. کی رو از خانه کی میرانی؟ لبای مجلس. سوزان جان، خواطر نشو، مجلس چقدر بسیار دوام دهد مشکلی ندارد. من نبیره هایم را نظارت میکنم. فهمو دخترم. سوزان یک مجلسی کاری داشته است که مجبور همراه با کمال اشتراک میکرده است. امشب انتظار نشوید میگوید. لبای کمال. مایلش، اگر مجلسی مهم باشد تو رو در خوراک شام انتظار نمی شوید. من هم. من به تو چی گفتم؟ دیدی؟ از هفته اولی اویلادور شویتان مجلس های شبانه سر شد. آیا گو گرد و بنزین در یک جا می ایستد؟ باقی مانده اش را خودت فکر کن. موسیقی در همه جا لایحه عادی بوده به انسانها تراوت نو میبخشد. فرقیتی که در بین انسان وجود دارد طریق موسیقی آشکار کرده می شود. ما در ادنه طلبه های موسیقی دوست را که اسباب های موسیقی ندارند با اسباب های موسیقی تامین کردیم. حالا باشد به شما یک چند نوار از ادنه نشان میدهم. حالا با تمام وجودم باوری کامل دارم که با دستگیری مدیریت مکتبمون این لایحه را انکشاف میدهیم و به اوج اعلا میرسانیم. این را زود خاموش کن. ایستید اکا جان، هیچ من و شما یک دیگر را نفهمیدیم. در را من خودم میکشایم. مرا کمی انتظار شوید، کمی پس میآیم. بسیار انتظار نمیکنم. مالش. خیر، پگاه روزی بزرگ است، ها؟ جناب عزیز جان، این کارات کمی بسیار نیست مگر؟ بشین. نه من همین خیلی خوبم. تمیر بشین.
میدانی که پدرم در این خانه خودکشی کرده بود. کودکی که پدری مردش را با آغوش میگیرد این چه معنا دارد میدانی؟ تمیر. البته دشوار است. آیا اینها بسیار نیستند؟ نه. البته حالا تو میگویی که این شخص تا امروز در کجا بود؟ فکر و عقیده‌اش چی بود؟ یک سخن است. قصد خوراک می باشد که روغن زیتون را دارد و اگر خنک باشد تناول کرده می شود، به سلامتی فایده دارد. همین خیل می گویند. این را کدام پلید گفته است؟ آن وقت من قوه گرفتن قصد را نداشتم. همش را از اول سر کردم. از سحر تا بیگاه کار کردم، تنها به خاطری به چنین روزها رسیدن. مقصدی من در یک شب گرفتنی جانی کمال نیست. اگر این طور معقول می بود زود اجرا می کردم. این یگان مشکلی ندارد. پدری من چرا اثر گذرانیده باشد او هم مانندش را می بیند. فرزندانش باشد آنچه را من اثر گذرانده باشم آن را می بینند. به خون خون و به جان جان. موضوعی جناب کمال نیست، بلکه موضوعی خدا رحمتی پدرش است. به او نه تنها شرکت میراث مانده است، نسبش هم میراث مانده است. تا امروز با نسبی ای پیکچی کیف و صفا کرد، حالا باشد جبر و جفایش را میکشد. انا میخیل، تو بچه ها را با جای گفتم بیار و به دیگرش دخالت نکن. اون طرفش کاری من، فهمیدی؟ جناب عزیز، من این رو چی خیل کنم؟ آیا از عهده‌اش میبرآمده باشم باز ناگهان نقشه شما را ویران نکنم؟ تمر، بفرمایید. شیر بچه، من با تو باور میکنم. همین طور نیست؟ من با تو باور میکنم. تو باشی کمی به خودت باور کن. از عهده‌اش میبرایی. برو.